آقا بشیر، این چمدون مهوشه؟ بله. داره جایی میره؟ آره، بذاریدش تو ماشین. چند روز دیگه اینجا بمونم؟ جلوی من باش حرف بزنید، همون حرفایی که من میخوامو بگید، بعد اون با هم حرف نزنه. خب خوشم نمیاد دیگه. صبحونه میخورم بعد میرم. کجا داری میری؟ جا که دارم، به جز اونم میتونم برم توی قبر. تنها میمونی؟ نه، اون پیشم هست دیگه. کلی از خاطراتش با همه. اگه یاد حرفاش بیفتم کل روزمو میگذرونم. این دیگه آخرین چارمه که من هر روز یادش بیفتم، ولی اون اصلا به هم فکر نکنه. مهوش خواهش میکنم. اینو نپرسیدی که روزا رو به یاد حرفاش بگذرونم، شبا رو چی کار کنم؟ من ناراحتش کردم آیشه، همچین زخمی بهش زدم. اگه از رو پشیمونی بشینم و اشک بریزم کل شبم میگذره. برای گذراندن زندگیم همین کافیه که اون با شور و حرارت به هم میگفت من تو رو دارم، و الان میتونه بگی که من دیگه ندارمت مهوش. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.